روانشناس روانشفا و روانپزشک فرق گذارند. یعنی برنز روانشناس آدمانی سالم می آیند. بعضن آدم‌ها گمان میکنن که همین کلمه روانشناس که شد یا که اینو با هم دیگر آمیخته میکنن، گمان میکنن که همین خیلی حالت ها هم شد که به من میگن که خودش به من زنگ زند و گوید که اگر که سوالی دارد به من میگه که من دیوانه نیستم که من به پسیکولوگ مراجعت کنم. یعنی آدم درباره این کسب، درباره رسالت روانشناس تصورات کامل ندارد و گمان میکند که به نظر روانشناس آدم ناسالم می آید. حالا اون که برعکس است. روانشناس تنها به آدم سالم کمک کرده میتواند. این یک طرف مسئله است. طرف دیگری مسئله اون است که ما بسیار چیزها رو وقتی که مثلا دردهایی که روانشناسی هستند، سرچشمش مشکل روانشناسی است. اگر ما این دردها رو سر وقت معالجه نکنیم، یک مسئله اون که میرود کار میتواند از روان شفا گذارد و حتی به روان پزشک رسد. یعنی درد کهنه می شود، مزمن می شود، اون رو روان شناس دیگر علاج کرده نمیتواند. چیز دیگرش اون است که یک چیز رو میگن در روانشناسی پرینوس، انتقال کردن. من مثلا علم دلم در یک جای است، از یک چیز آزرده هستم، اون رو اصلاح کردن نتوانستم، سر صبحش رو نرفتم و این زهر باطنی رو من پریشان میکنم به همه. اگر من روبر اداره یا کارگر مقرر اداره باشم، من در اونجا همیشه غضبناک هستم، با عصبی خسته به کار میام و همه رو میرنجانم. یعنی باز همین در شکل گویا که زکام چخیل که میگذارد، آدم خودش ندانسته این دردش رو به دیگران میگذراند. یا که در خود خانه هم اگر که اون آدم خسته با پدر یا مادر باشه، تصور کنید آنها که زیر دستی او هستند در خانه، فرزندان که از او وابسته هستند. یعنی همه چیزی که هر فعالیتی که میکند خانه ها و با همون استرس روانی خودش رو، همون ضربه استراب روانی خودش رو به دیگران انتقال میکند و یعنی اطرافیان رو نیز چون خودش خسته و مبتلای مشکلات روانی کرده میتواند. درست است. البته ما بسیار یک مسئله عجیبی را برداشتیم. باز تماشاگران گرامی میتوانند در دفترچه خاطره خود بعضی چیزها رو بنویسند، شاید پسانتر به ما زنگ میزنند یا که میپرسند. البته روانشناس البته سر و کار دارد به روان انسان، چون که ما برای آن که بفهمیم که انسان در کدام حالت قرار دارد، ما باید بدانیم که البته انسان جسم دارد که دکتر سر و کار دارد با آن و اینها را دکتران سوماتیکی که ما هر روزه میبینیم که مردم مراجعت میکنند و اگر چنین میشد که تا آن که بدن بیمار شود به روان خود دقت میدادند، شاید بدن رو این ریشه بیماری نمیگرفت و کسان انسان بغیر از این دارد باز احساس و به احساس انسان سر و کار دارد روانشناس. احساس انسان سر کرده از آن که غضب است، قهر است، کینه است، نفرت است، حسد است، خود بهادهی خود پست میکند یا بلند میکند، متکبر است یا اینکه ناراحتی های دیگری در سوال و جواب باطنی خود پیدا میشد و وقتی که اینها به جنجال گذاشتند در باطنش، آن وقت اینها رو نوروز میگویند و نوروز بیماری چیزی که روانشفا سر کار دارد. بله. و روانشفا این دکتری هست که روانشناسی را میداند. یعنی که از روانشناسی درک دارد، چون که یکی از سمت‌های دکتری این طبی روانشناسی است یا که روانشناسی طبی است که در نتیجه آموزشون معین میشد جنجال‌های بین درون انسان، درون معینه سر انسان و سمت دیگری انسان البته این عقل است، فکرها هستند. فکرها همه وقت احساس انسان رو معین میکنند و در نتیجه که فکرها اگر موافق نباشند و حتی که ما از یکی از اون فکرهای مشکلی که ما میبینیم که مردم با بعضی مردم با اون داده میشن، این فکرهایی گوییم که اکستریمیستی است، این هم بیماری حساب می شود و این سبب اون می شود که احساسات ویران می کند و تن عملهایی که فرمان می تید معینه و احساسات همون اجرا می کند و هست حالا انسان باز دارد روان در شکل کل در جمعیت ما اون فرهنگ می گوییم و مثلا برای اون که ما گوییم که در همین 10 ساله هایی که ما مهنت کردیم، که در همین جمعیت مهنت کردیم،
شاید چشمرس نباشد، ولی یک چیز ما گفتن میتوانم که ما در این 10-15 سالی که چنین فعالیت ها میکنیم ما یک چیز رو صد راه شدیم که بیماری های روانی را از آن جمله اگر ما صد راه نمیگذاشتیم مفهومی جینمانیا، یعنی که داده شدن روان انسان ها به عالم باریک و عالم جین سبب اون میشد که اکثر مردم جیندار میشدن. ما سری وقت چنین کارها کردیم که توانستیم که صد راه اینا بگیریم و بگوییم که بیماری تخیل خیال هم این بیماری است، ماننده که ما اونو میگوییم التهاب تصورات، التهاب تخیلات، воспаление представления и воображения. و این ما توانستیم که جابجا کنیم و صد راه بگیریم و این خوب شد که البته به ما دستگیری کردن ساحهای جمعیت، ولی به این نگاه نکرده حالا هم وابسته از اون که صدی فهمشات مردم در علمهای روانشناسی چگونه است و باز اون الیمنت هایی هستند که تا حال رحمت به آنها تا حال ناراحتی های روانی مردم را جبران میکردن و اکنون زمان آمد که ما باز چیزی نو بگذاریم، چیزی که معاصر است و علمی است و ثمراناکتر است. ولی متاسفانه که روانشفایان نهایت کم هستند. چیزی که استاد ما انور صمدین میگفت، میگوید که روانشفایی این تاثیرات های روانی با عقل انسان، با احساس انسان و بدن انسان به نیت شفا. یعنی که وقتی که ما با سه چیزی انسان تاثیر میرسانیم آن وقت دگرگونی های کلی با او پیدا میشد و مانندی که پیشروی هایی که طب حاضر زمان کرده است، طبی گویم که مدیکامنتوزی، طبی عنعنویی که حالا مردم میروند، همین طور طبی که ما ایجاد کردیم و اون پیشنهاد کردیم چنان غنی هست که میتواند حتی یک رقابت به طب عنعنوی کند و آن مانند دیگر دولت ها در یک سطح گذاشته شود. ولی روانپزشک این به بیماری های روحی سر و کار دارد که از زینه های دیگری که مانند گویم که اگر در جسم بیماری های گویم که سرطان هستند، همین طور روان هم سرطان های خود را دارد که آنها مثلا عقل اداره کردن نمیتواند و آن وقت انسان من خود گم میکند و در این بین پیدا می شود یک نامتمرکزی معاینه سر که هر قسمی از معاینه سر کار خود می کند. آن وقت البته در یاد بگیرند که طبابت های غیر گمانی، غیر انسانی نکنند و آنها را البته به روان پزشک مراجعت کنند. روان پزشک پسیخیاتر میگویند، آن وقت میتواند کمک خوب کند. بعد آن ما او را گرفته برقرار میکنیم، برقرارهای احساسی روانی میکنیم و روانشناسان اجتماعی او را به اجتماعیت باز مطابق میکنند. بله، با جامعه برمیگردونند. واقعا یک جریان خیلی طولانی است و یک چیز دیگر است که در مسئله روانشناس چگونه کار میکند من میخواستم موضوع برای بینندگان بگویم. مثلا کار روانشناس همیشه فرصت میخواهد. کار روانشناسی این چون یک داروی دردسر نیست که مثلا یک تابلت که خورید و بخورید دردسرتون ماند. و هنگامی که آدمان مراجعت میکنن من همیشه میگم که با کار دور و دراز که کمش 40 روز بیشترش میشود که تا 3 ماه بعضا میشه که آدمان دوام 1 سال 2 سال مراجعت میکنن، نه به خاطر اینکه اون شفا نیافتن، برای که هنگامی که در جریان شفا یافتن از مسئله در مسئله روانشناسی وقتی که از یک حالت میبراید مشکلات دیگرش بیرون میآیند. زیرا اکثر مسئله هایی که برای روانشناس باید مراجعت کنند مراجعین ما این همون احساسات سرکوب شده است. این برابر اون است که در درون یک حالت چیزهای زیادی منفی رو بالا هم گذاشته. وقتی که احساس آخرنگی رو گرفته میپرتوید تازه میکنید اون رو با راههای گوناگون از تگش برآمدن میگیرد، الم های کهنه، درد های کهنه و برای این صبر و فرصت زیاد لازم است که پای در پای همه آنها رو به انجام رسانیم که همون خلطه درد و غمی که در دل انسان جمع شده است امروز به بیماری آورده ایستاده است همون خلطه پاک شود و هنگامی که این از این الم ها از این رنج های کهنه شده خودتون کاملا خالی میشوید، هم روحتون سبک میشود و جسمتون خیلی سبک میشود. بعضا حالت هایی است که بعضی در دوام یک صحبت بعضا مراجعین میگن که همین قدر جانم سبک شد که من 2 روز باز کار خانه‌ام کردن نمیخواستم، همین حاضر میخوام که تمام خانه‌ام وسایل کنم تازه کنم، همه چیزا جابجا کنم. همینم مشکلی دکتران من روانشناسان دکتران روانشناس و روانشفایان در همین است که
بسیار وقت آن آدمانی که به حالتهای گوناگون روانی می آیند در آنها یک ناگفتنی های زیادی هست و وقتی که انسان میشیند متخصص میشیند آنها رو گوش میکند میخواستم که بفهمانم شنوندگان بینندگان گرامی که آنها رو نهایت مشکل میافتد وقتی که آنها همه گفته های آنها رو از روان خود از تحلیل میگذرانند. بله کار مشکل است و یک وزمینی انرژتیکی نیروگی در خود حس میکنند. وقتی که سالهای هنوز 2000 وزارت تندرستی تاجیکستان به عهده گرفته بود که چنین روانشناسان رو تیار کنند و حتی آنها رو رفته در اسپانیا دیگر دولت‌ها تیار کردند ولی آنها نتوانستند دور و دراز کار کردند چون که وظیفه یکی از وظیفه‌های آنها این بود که آنها بیمار رو گوش کنند و وقتی که آنها دور و دراز گوش میکردند آنها آمده در ما باز کورسی طبابتی گرفتند که سببش چی که آنها وزمینی نیروگی آنها رو برداشت کردن نتوانستند و هر یک سخن نیرو دارد و از آن جمله باز آن سخنی که آید به مسئله های روانی هست و روان اداره کننده هم تن انسان و هم اجتماعیات انسان است و روان انسان مقدس است. بله. و خوب میشد که مردم در این مسئله دقت کنند. مثلا میگویند که خیر روانشناس روانشفا چیکار میکنند؟ من میگویم که آیا تو دیدی در یگان جا که در مسئله تفکر و اندیشرانی تو را تربیه کرده باشند؟ آیا کسی سر و کار دارد به آن جهان باطنی تو که تو فکر میکنی اندیشرانی میکنی و فکر میکنی که کسی درک ندارد؟ حالا که ما متخصصان یا موج او را حس میکنیم یا که از روی او یا که از حرکت های او یا که از حالت مثلا احساسات او درک میکنیم که در کدام حالت قرار دارد و حالا علم اثبات کرده است که EEG که مغز سر رو میبینند همون موج فکرهای انسان را و احساسات انسان را نشان میدهد و حالا الفبای EEG الفبای تفکر انسان پیدا شده است که در کدام حالت که انسان فکر میکند کدام موج ها پیدا میشوند. بله. و وقتی که جهان باطنی را انسان وارد میشد بدونید ما را میگویند چیکار کنید در جمعیت چخیل رفتار کنید چخیل خواب روید چخیل دست رو شوید چخیل خوراک خورید چخیل عیادت بیمار کنید چخیل کار کنید ولی کم کسانی هستند که ما را میگویند که چخیل فکر کنید. بله. این نهایت مهم است و خوش خبر است به شهروندان شریف تاجیکستان که روانشناسی و روانشفایی این علم‌هایی هستند که محض تو را نشان میدهند که چی طور فکر کن و به مقصدهای خود برس چون که فکرها عالی فکرها میانه و فکرها پست میشوند و ما نشان میدهیم که چی طور احساس کن در کدام حالت حلاوت ببر و در کدام حالت تو اندوهگین شو ولی سرحد را رعایت کن چون که سرحد را فقط علم روانشناسی معین میکند. کسانی هستند که حسد میگذارند و بیماری زیقی گرفتار میشن و این البته چنین خبر ما باید بگوییم که 2020 هم تشکیلات جهانی تندرستی جهان و هم وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی مردمی اهالی فدراسیون روسیه و ما خبر دادند که سال 2020 بیماری زیقی دپرسیا یکی از بیماری‌های مهم و در درجه اول میستد که مردم شکایت میکنند. یعنی که در نومنکلاتور بیماری ها دپرسیا روح افتادگی یکم میشود. یعنی هر بیماری که میباید چی بیماری تنی داشته باشد چی روحی داشته باشد در او زیقی هست و این سبب اون است که جهان به معنویات نیاز دارد و اون معنویاتی که خود فرهنگ ملی ما از اون غنی است و اون را امکان یافتن و شرایط یافتن اون را پیشنهاد کردن است. بله. و برای همین تا 2020 ساختاری روانشناسی و روانشفایی رو در جمعیت ما درست کرده اون رو به یک سپر مبادل گردانیدن از اون مشکلاتی که 2020 میباید که موافق حساب کتاب هست یک محافظت خوب یک حفظ عجیبی میشه. واقعا شما درست قید کردید یکی از سبب در تاجیکستان کم بودن روانشناسان با وجود آن که دو مکتب عالی جمهوری ما روانشناسان رو هر سال تربیت میکنن تحصیل میکنن اونجا هم دانشگاه آموزگاری که پداگوژیک پسیخولوژی دارد و دانشگاه ملی که شعبه پسیخولوژی دارن هر سال 20 نفر
شاگرد این دانشگاه رو ختم میکنه و اونجا استاد بسیار بقوت هم هستن، واقعا استاد هستن که استاد من و شما هستن. نوشته مراد محمد الله دولت اونجا، سیف الدین رسولov و دیگر اونجا هستن که واقعا استاد بقوت هستن، ولی این روانشناسان برای چی به میدان نمیدرآیند؟ یک سببش همون چیزی شما گفتید. روانشناسی شاید یگانه کسبی باشد که در اون آدم میسوزد، زگرانی میگن. واقعا در یک دوره مدتی کوتاه تصور کنید که همین یکی از سیستم‌های کار روانشناسی همدلی نام دارد که اون در خصوصا این صحبت اول می شود وقتی که مراجعه به شما به نزد شما می آید و می تواند 2-3 ساعت فقط علم دلش رو بیاد و این روانشناس همون قدر اقتدار باید داشته باشد که خودش را سالم نگاه دارد، به او همدلی کند و همه اون زهر و علم و دردی که او دارد هضم کرده تواند و این کار واقعا مشکل است. و یکی از سبب اون که روانشناسان ختم میکنن ولی با کار روانشناسی خیلی کم مشغول میشوند در همین جا است. ما خیلی مرکزهای بحرانی داریم، البته خیلی به درجه کافی نیستند که هر سری چند وقت در دوله این لایحه عمل میکنند، ولی برابر تمام شدن لایحه اون بسته میشود، زیرا در حالتهای دیگر در مرکزها به روانشناس معاش خوب داده نمیتوانند و کار روانشناسی از همین خطر باید از نگاه معاش یکی از هرمزترین کار باشد، زیرا یک روانشناس در دوام یک روز زیاد قبول کرده تواند فقط 4 نفر قبول کرده میتواند. اگر زیاد قبول و خیلی هم روانشناس سالم باید باشد خودش از نگاه روحیه و هر سر چند وقت روانشناسی که دیگران را قبول میکند باز باید سوپروایزر داشته باشد، روانشناسی داشته باشد که با او مراجعه کند و خودش را پاک کند. یک سیستمی باشد که البته ما کارکرد کردیم، خوش خبر است، ما مشق‌های روانی کارکرد کردیم که سبب تازه کردن کاتارزیس میگویند، سبب تازه کردن انرژی منفی است و این بسیار تاثیر از اون جمله ما خودم 21 سال من در این ساحه فعالیت دارم. محض اول خدا انا همین مشق‌های روانی سبب شدن که ما توانستیم نیروهای منفی که در نتیجه مثلا مناسبت و توابط پیدا میشن آنها رو برطرف کنیم. و در مسئله دیگر میخواستم یک خوشخبری به مردم برسانم که زمانی آمده است که روان تحلیلی را در جمعیت ما تحریزی کنیم و روان تحلیلی البته زیگموند فرید در مسئله آن بود که نارضایت نفس سبب آن میشد که انسان بیمار میشد، یعنی که ظهورات نفس به شکل بیماری می آمد و این یکی از پسیخوآنالیز های کلاسیکی است و حالا ما میدونیم که دل انسان، احساس انسان رنجش کند بیماری میارد، ما این بیماری های نوروز استریکی میگوییم و اگر عقل انسان ناراحتی ها بیارد یعنی که جنجال با دل انسان کند، ما این هم میدونیم که نورستین مانده‌شوی عصب است و ما میدونیم که در نتیجه جنجال وجدان به نفس سبب آن میشد که بیماری های بیزار، نوروز بیزار کننده، فکرهای بیزار کننده، عملهای بیزار کننده میشد. ما میدونیم که وقتی انسان شخصیتش نارضا میشد از امکاناتش و البته این سبب های نوروزهای اجتماعی میشد و ما میدونیم که در نتیجه نامرتب بودن طبیعت انسان، آب و آتش، هوا و خاکش البته نوروزهای طبیعی میشن و حالتهای میشد که انسان البته نوروزی ژنتیکی دارد، در گینی آمده است و در این حالت هم امکان است بسیار کارهایی که ما آنها رو برطرف کنیم. این دستاوردهای روانشناسی طبی و روانشفایی جمهوری تاجیکستان است که میتوان ما آنها رو در نتیجه درست استفاده بردن و تشکل سیستمی که ما توانیم به مردم اینها رو برسانیم. البته در نتیجه کم بودن متخصصان ساحه روانشناسی یا کم فعال بودن آنها و عموما کم بودن متخصصان روانشفا، پسیخوتراپیست‌ها و درست درک نکردن فعالیت روانپزشکان سبب این میشد که مردم به روانشناسان خلقی مراجعت میکنند، کسانی که در نتیجه تجربه، در نتیجه خود آموزی بعضی چیزا یاد گرفتند و البته آنها کمک میرسانند ولی کمک آنها موردی است، در یک مورد معین کمک میکنند و البته آنها هم بدانند که در جمعیت چنین ساختارهایی هستند که میتوانند به حالت روانی مردم کمک رسانند، راه درست با نظرداشت علم حاضر زمان و فرهنگ ملی و از این منفعت زیادی ببرند. ما اگر حاضر نیروی اقتداری که از روانشناسان، روانشفایان در جمهوری ما است، فکر میکنم که بسنده است و البته در مسئله های همکاری، کسب آموزی، انکشاف و گوییم که دیگر سمت‌های مبادله تجربه البته این سر ما به نظر میگیریم و در آخر میگفتیم که
بدانند که یکی از یراق‌های مهمی روانشناسی و روانشفایی این سخن است. سخن را وزن و تمکین زمین باید، سخن را قدرت جان آفرین باید. بله درست است. و روانشناسانی که در تاجیکستان کار کردن میخواهند باید از این نگاه خیلی مسلح باشند و در مسئله قصه درمانی و شعر درمانی و در مسئله دانش ادبیات کلاسیکی هزار ساله ما باید خیلی دانشمند باشند. یعنی هنگامی که ما با روانشناسی با آنها جوانانی که میخوان روانشناس باشند مراجعت میکنند، از این مسئله رو نیز باید در نظر گیرند، زیرا هر ملت مخصوصیت خودش رو دارد و مخصوصیت ملت ما باز هم عاشق ادبیات بودن ما است. همون بنیادی مفکوره ما که با شیر ادبیات شخص شده است، در این مسئله میتوانیم بازم این اسلحه را استفاده بریم. خوش موضوع امروزه ما ویژگی های روانشناسی، روانپزشکی و روانشفایی بود. در اینجا مثل صحبت ما به انجام میرسد. تا صحبت آینده آباد باشید.